سلام سلام، خیلی خیلی خوش اومدید به جلسه چهارم دوره رایگان کالیگرافی یوتیوب. این جلسات همونطور گفتم مختص چنل یوتیوب هم هست، حتما حتما کانال یوتیوب منو داشته باشید. تو این جلسه میخوام حرف زیبا و پرکاربرد جیم رو با هم کار کنیم، چون حرف جیم هم یه مقداری طولانی هست. توی تقریبا سه قسمت برای شما تدوینش کردم که هم خسته نشید، هم بتونید با جزئیات و با دقت بیشتری ببینید و تمرین کنید. توی جلسه اول خب طبیعتاً طبق معمول توضیحاتی در مورد انواع جیم در خطوط و سبک‌های مختلف بررسی خواهیم کرد و بعد حالا اون مدل جیمی که ما می‌خوایم کار کنیم رو بهش اشاره خواهیم کرد. همونطور که می‌دونید من خیلی حساسم رو محتوا، چه محتوای آموزشی رایگان چه محتوای آموزشی که تو دورهای جامعه دورهای تخصصی من زب میکنم. اینطوری نیست که بگم ها این دوره رایگانه پس حالا همه چی رو نگیم یا کامل نگیم یا ضعف داشته باشه تو بحث محتوا اینهاش، نه. سعی کردم تا جایی که میتونم یه محتوای خیلی خوب و پرکاربرد رو تقدیمتون کنم. دکمه سابسکرایب رو فراموش نکنید و زنگولش هم بزنید، یه کامنت هم برام بذارید. این کامنت گذاشتن شما میبینم که حالا چند نفری پیگیر هستن، یه روحیه مضاف من میده. دم شما گرم، بریم ببینیم در ادامه چی برای شما آماده کردیم. این جلسه میخوایم حرف جیم رو با هم کار کنیم، یه حرف خیلی پرکاربرد که این حرف جیم خیلی بیشتر میره سر وقت خط ثلث و نسخ. حالا چرا؟ الان بهتون میگم. نکنید در خطوط مثل مثلا معلا، مثل مثلا سفیر، مثل کرشمو، این خطوط یا تو این سبک ها نکنید مثلا برای معلا، حالا این چیزی من اجرا میکنم شاید با قواعد اصول نباشه، میخوام فرم رو بهتون بگم. برای بحث معلا خب شما میدونید، حتما دیدید دیگه، چنین فرمی رو برای مثلا جیم در نظر میگیریم برای اجراش و این فضا رو حالا به شیوهای مختلف میبندیم. این بحث جیم تو معلاست. توی کرشمه خب باز یه فضای متفاوت تری داره تو این سبک و سیاقه. توی خط سفیر حالا فرم هایی که قبلا بوده به این صورت اجرا می شده و این فضا برای جیم ها در نظر گرفته می شده، ولی این فضا چون اللحاظ طولی خیلی زیاد هستن و شاید این قسمت هاش دیگه برای کار ما و فرم بندی ما با این سبکی که می خواهم اجرا کنیم شاید زیاد فضای دلچسب نباشه، ما از این مدل ها کمتر استفاده می کنیم. حالا شاید یه مقدار ترکیبی مثلا از این مدل استفاده کنیم و از این مدل استفاده کنیم، ولی خواستم یه شمایی بهتون بدم از خطوطی که هست و حالا میشه روش کار کرد، ولی کاری که میخوام انجام بدیم ما با این سبک نیست. بیشتر می وارد خط ثلث و حالا مشتقات خط ثلث میشیم و به قول یه تغییراتی میایم رو خط ثلث انجام میدیم، ولی بنیش بس خط سلسه برای جیم هایی که اجرا میکنیم. خب فرم عادی که میخوام جیم بنویسیم ها و همون زاویه که قبلی رو داشتیم ها به این صورت از اینجا میاد بالا، این دیگه میشه فرم کلی ما. حالا این میتونه یه مقداری کوچکتر بشه، جمع جورتر بشه، میتونه همین اندازه باشه لحاظ طولی. اونجا دیگه دست ما بازه. من بازم میگم این فضایی که ما میخوایم انجام بدیم، همیشه تاکید میکنم هر ویدیو کاملا دست ما بازه. نمیخوام بگم این مثلا الان 4 نقطه است و کم در بیشترش مشکل داره، نه، کاملا دست ما بازه. اون کلیت کار و اون زیبایی کار برای ما خیلی مهمه. حالا این فضا میتونید این قسمت آخرش رو به صورت یک حرکت سینوس مانند میکنید به این صورت اجرا کنید، یا حالا یه مقدار این فرمش کمتر باشه. میخوام بگم سبکش و فرمش رو میخوام این مدل اجرا کنیم. بس چیزی میخواد تمرین کنید دستون عادت بدید به این فضای به این صورت. چنین فضایی رو ما میخوام برای جیم متصور بشیم. خب این فضا میتونه این قسمتش بسته هم بشه. چطوری؟ بیم اینجا یا کنید میتونیم مثلا این فضای اول یک
تقریبا یک دندان مانندی، مشابه یک دندانی که ما جلسه قبلی تمرین کردیم بنویسیم. بعد از اینجا یه دور به این سمت و بعد بیام چی؟ بالا. این سبک میشه برای جیم پیاده کرد. یه مدل کار دیگه که میشه کرد تو همین مدل جیم، همین مدل جیمی که اینجا نوشتیم، اینجاشو بیایم یه ذره این پایینش اینطوری کنیم. این مدل هم میشه. اینا دیگه دست ماست دیگه، شاید ذوق و سلیقه ماست که خواهیم برای اجرا به خرج بدیم. یه مدل دیگه هست که بحث جیم ما بیشتر حالا توی سورس هم خیلی نمود داره، این مدلی که یه مقدار اینو سافت مثلا اجرا میکنیم، بالاش یه دور بر میداره و سافت میاد اینجا. بعد از اینجا بیایم بالا. این مدل هم میشه پیاده کرد. این مدل تو کشیده ها خیلی خوبه. یعنی شما مثلا میخواید بنویسید خدا، این سبک رو که اجرا میکنید، بذارید من براتون بنویسم. اینجا تقریبا صافه. بعد مثلا یک کشیده مثلا میخوای اینجا مثلا اجرا کنی، حالا مثلا خدای این مدل میسه، حالا این مدل ما نمیخوام اجرا کنیم، دال ما شاید سبک های مختلفی داشته باشه، صرف همین مدل نیست. مثلا این سبک برای مثلا جیم های کشیده خیلی مناسبه، این مدل که اینجا صاف باشه و اینجا دور نرمی داشته باشه. مورد بعدی، حالا این گل رو بذاریم کنار. مورد بعدی این که برای جیم ما بیایم از فضای استفاده کنیم که اتصال پایین هم داشته باشه. خب شاید بگید اینا که همه نوشید فقط اتصال بالا داشتن، اینجا میتونه چیز قرار بگیری یا ادغام بشه درش. خب همینا میتونید سمت پایین هم اجرا کنید دیگه ها. مثلا اصلی به قول جیم اصلی که داریم اونا کنید به این صورت. حالا چیز میخواد به اینجا متصل کنیم، اتصالش به این صورت دیگه اینجا. یا این مدل اینجا اتصالش به سمت پایینه و از این مدل میشه استفاده کرد. برای جیم آخر، جیم آخری که میخوام بنویسیم، اینجا میایم بحث معلا رو هم دخیلش میکنیم، یه سبکی از معلا رو میایم اینجا پیاده میکنیم. مثلا تو همین مدل میتونید اینجا این به این سبک نوشتید، انتهاش رو بگیرید یه دور بدید بکنید پایین‌تر. این مثلا یه مدل برای جیم آخر میتونید قرار بدید. حالا بزنید من برگه رو عوض کنم توی برگه دیگه، باز مدل های دیگه شو دوباره براتون بنویسم.